یک مطلبی گفتن که شگفتانگیز بود. گفت آقا شنیدی مصاحبه آقای مصباح یزدی و بازجو در باب تجاوز به زندانیان که گفته است چنین و چنان؟ و انقدر این سخن ناهنجار و هولناک و عقب افتاده و حیوانی بود که بنده دیگه تا ساعت 10 صبح فقط راه میرفتم اینجا و فکر میکردم که آیا در هیچ جامعه چنین چیزی میسر هست واقعا؟ آیا غیر از بر ما ایرانیان بر به روز هیچ ملتی میشود چنین تأخیری رو روا داشت؟ به نظرم نرسید. بعد این یادداشت‌ها رو پیدا کردم، دیدم ایداد بیداد اینها رو اون دوست محترم ما که بود فوت شدن که ما ایشون رو سید خطاب میکردیم همزمان که اتفاق افتاده بود گفته است و من نوشتم و من برای شما امشب این مصاحبه آقای مصباح یزدی رو برای شما میخوانم، شما قضاوت کنید ببینید آیا هیچ جامعه در جهان مورد چنین تحقیری میتواند واقع بشود؟ اساسا چنین چیزی میسر هست؟ خود شما قضاوت کنید. عرض کنم تاریخش هم همون بعد از ماجرای جنبش سبز بود و اون جریانات که مطلع هستید. بله در سال 88. خیلی خوب، یه عده بازجو و شکنجگر میره من سراغ آقای مصباح یزدی و با ایشون گفتگو میکنن که آیا اعترافگیری تحت فشار و شکنجه روحی و روانی اعتبار اسلامی دارد؟ میگوید بله، هر کسی با ولایت فقیه مخالفت کند از هر وسیله میشه علیه او استفاده کرد. بعد سوالات دیگری هست، استفاده از مواد مخدر و افیون و داروهای دیگر برای اعتراف جایز است؟ میگوید که بله، همونطور که گفتیم علیه ولایت فقیه هر کسی که کاری بکند هر بلا میشه به روزش آورد. یکی از اینها جسارت بیشتری به خرج داده، میگوید که آیا بازجو میتواند به زندانی تجاوز کند، تجاوز جنسی بکند که اعتراف بگیرد؟ آقای مصباح یزدی میگوید احتیاط واجب است. مصباح احتیاط واجب است که قبل از این کار حتما وضو بگیرد و هنگام عمل ذکر بگوید. اگر زندانی زن است هم از این سو و هم از اون سو دخول اشکار ندارد، که نامش در البته بنده نمیبرم اینجا، خود شما میدانید مقصود چیست. میگوید بهتر است در محل بازجویی کسی دیگری نباشد، اما اگر زندانی مرد است احوط آن است که در حضور دیگر بازجویان دخول صورت گیرد. یعنی مرد باشه با قید احتیاط در حضور دیگران تجاوز بکنند به مرد متهم. سوال 4، اگر زن زندانی حامل شود تکلیف چیست؟ آیا اون فرزند حرامزاده است؟ جواب، فرزند ضعیفه که مخالف ولایت فقیه است مطابق نص قرآن مجید در هر صورت حرامزاده است. اگر از طرف بازجو بچه دار شود و چه از طرف بازجو باز شود و چه از طرف شوهرش، اما اگر بازجو فرزند طفل متولد شده را گردن نهد بنابر احتیاط واجب طفل حلال زاده و شیعه اثنا عشری است. سوال، آیا تجاوز جنسی در زندان بر مردها و جوانان و پسران جوان لواط محسوب نیست؟ جواب خیر، چون زندانی بدون میل و رغبت به اون تن در داده است. البته اگر جوان مفعول را خوش آمده باشد احتیاط مستحب آن است که دیگر اون عمل تکرار نشود. سوال، تجاوز به دختران باکره در زندان چه حکمی دارد؟ آقای مصباح یزدی آیت الله العظما میگوید که اگر قرار از زن را اعدام کنند برای بازجو به اندازه یک حج تمتع ثواب دارد و به همان اندازه بر گناهان دختر افزوده می شود،
اما اگر زندانی قرار نیست اعدام شود، به اندازه زیارت کربلا ثواب دارد. حالا شما فکرشو بکنید، در کجای جهان می شود چنین چیزی رو گفت و چنین چیزی رو منتشر کرد؟ سوال مهمتر که پیش میاد این است که حالا ما نسبت به این آقای مصباح یزدی چه می اندیشیم؟ شما چه اندیشیدید؟ حتما بسیار خشمی شدید، حتما بسیار در ذهن شما اکثر شما عزیزان گذاشته است که عجب مرد رذلی است، عجب آدم پستی است، در حالی که این آقا در واقع میتونم بگم که ملا و آخوند معتقد به اسلام هست، هیچ تقصیری متوجه این آقا نیست، این سنت حضرت رسول اکرم است. این اعراب، خدمت شما عرض کردم بارها، آقا متناسب با اون سنت قبیلگی که اگر یک کسی یک ننگی رو مرتکب می شد حیثیت همه قبیله می رفت، چون قبیله مثل یک واحد بود، اگر افتخاری نصیب یک مرد و یک زن می شد در قبیله، افتخار همه بود، اگر ننگی در واقع به وجود می آمد یا کسی کاری می کرد ننگین، این ننگ بر همه قبیله بود، بنابراین هم مواظب بودن که کارهای زشت مرتکب نشد. مردمانی گردن فراز بودن، آقا من به شما عرض کردم فضیلت زیاد داشتم، بعد که جبرئیل آمد از سوی الله مدینه گفت که آقا شما حتی با شما مخالفه و با جنگ کردین، زناشونو ببرین ریپ بکنی، واقعی میگوید که خب این عربا شرف داشتن، آقا اینها همدیگر رو میشناختن، زنا رو میشناختن که کی زنه کیست، اینا رو گرفته بودن زنا رو دست نمیزدن، کرده بودن اشمکی جای دورش دیوار بوده، اینا حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم تشریف آوردن، گفتن آقا چرا ریپ نمی کنی؟ تا چرا ایستادی نگاه می کنی؟ اینا سخنان من نیست، سخنان بزرگترین مورخ اسلام است. این آقا هم که دیدی که قرآن اشاره کرد، گفت چرا ریپ نمی کنی این زنا رو؟ گفتن رسول آقا ما بابا اینا رو ما میشناسیم، من ما میدونیم اینا زنه کی هستن، اینا ناموس مردم هن، اینا ناموس نمیدونم فلان قبیله هست، اون ناموس فلان شخصه، ما نمی اینا دست نمیزنیم. فرموده هست چیزی اینه که خدا، تو کی هستی که این حرفا رو میزنی؟ چیزی که خدا حلال کرده بعد شما دست نمیزنید، یا علی رو بگید دستور رو در ریت بکنن زن و مردم. بنابراین هیچ گونه گناهی متوجه این آقای محترم نیست، این آقا یک همچین فکریه ای رو خودش ابداع اختراع نکرده، آقا از قرآن گرفته و رفتار رسول. طرفداران حکومت اسلامی بدانن این چیزها رو اگه نشنیدن، حکومت دینی یعنی همین، گفت بعد از این که فرمودن که حلال است و اینها دیگه باب شد دیگه، زن هر کسی که میگرفتن ماشالله دست جمعی، همون کاری که با عرض کنم که دختران زیبای ایرانی اشراف مملکت ما، من نمیدونم واقعا چگونه غیرت یک ملتی ممکن است تحریک بشود، به هر وسیله می شود، اما اگر جنایت و تحقیر توسط دین شد، خاک پای جنایتکار رو توتی های دیده می کنیم. ما که نیامدیم زندگی بکنیم و با شرافت و بزرگواری و گردن پرازی و دلاوری زندگی بکنیم، ما بدهکار اسلامیم و نوکران اسلام و کهوکشان اسلام، هر چه داریم هم مال ایناست. یه 700 سال غارتمون کردن، حالا از نو 35 سال است باز دارن غارت تو کنه نمایندگان اسلام و از این حرفا میزن. مطمئنم بعضی از مؤمنین خواهم گفت که نه آقا این حرفا نیست، این مشیری هم عجب آدمی است، از خودش احترام میکنه، تمام اینا مستنداتش هست، کسانی که زن زیبا داشتن آوردن و اون مرد رو شکنجه کردن، سوزاندن صورتش رو که او رو به قتل برسونن که بتوانن به زنش تجاوز بکنن، همه اینها مدارکش هست. اسلام تنها دینی است در تاریخ که همه جزئیات اعمال بنیانگذاران و پیشوایانش اینها ثبت شد،
الحمد لله و المنه، همه جزئیاتش در اختیار ماست. و بعد که این کاغذ رو بنده پیدا کردم و به عادت حافظ میکنم خدمتون، یاد قصیده ای افتادم در اوج بی اخلاقی در روزگار قرن ششم از جمال الدین محمد ابن عبدالرزاق اصفهانی که شاید بزرگترین شاعر اصفهان بوده است، حالا یا خودش یا پسرش ممکن است این مقام رو داشته باشن، کمال الدین اسماعیل ابن محمد ابن عبدالرزاق اصفهانی، مشهور به خلاق المعانی هم مشهور است که بزرگترین شاعر اصفهان هست. حالا باری این پدر و پسر شاعر بزرگی بودن. یک قصیده دارد با این که وقت ما بسیار کم است و من برای تو میخونم، اینن گویی همین جامعه امروز ایران رو جمال الدین محمد ابن عبدالرزاق توصیف کرده است. چند بیت قصیده رو خدمتتون میخونم. میگوید الهزار ای قافلان زین وحشت آباد، الهزار ایران رو گفته ها، ایران امروز رو، الهزار ای قافلان زین وحشت آباد، الهزار الفرار ای عاقلان زین دیو مردم، الفرار همین کارم سالی 2300 تا ایرانی میکنن، الفرار از دست دیوان و اهریمنان، الفرار ای عجب ای عجب، دلتان بنگرفت و نشد جانتان ملول زین هواهای افن وین آبهای ناگوار، عرصه ای نادل گشاب و بقعه ای نادل پسند، قرصه ای ناسودمند و شربتی ناسازگار، مهر را خفاش دشمن، شام را پروانه خست، جهل را در دست تیغ و عقل را در پای خار، مرگ در وی حاکم و آفات در وی پادشاه، ظلم در وی قهرمان و فتنه در وی پیشکار، آخرم در عهد تو این قاعدت شد مستمر، در مساجد زخم چوب و در مدارس گیر و دار، دین چرای تو ضعیف و ظلم چون دستت قوی، امن چون نانت عزیز و عدل چون ارز تو خار، الاخر که چون وقت نیست